دوستاوا قومای گل سلام. این ویدیو کسته دیومنه حصه چپتری دای کتابی جنرال موسی است. اگر شما از این پیش مطابق می سیریز ویدیو که ما جور کردم دوباره کتابی جنرال موسی جوان تو جنرال، اگر اینا تو شما فالو کرده باشین خبر هستین که ما در پیشنه ویدیو گفتم که چپتری دا کسته کافی لینکتی است. دیگه همزو خاطر کسته ما اور کسته منی چند حصه کسته تقسیم منم. دیگه ما در پیشنه ویدیو اول حصه چپتر دار گفتم، یعنی دومنه حصه شسته. در زی ویدیو هم کسته ما چپتر کسته مکمل نمونه، ما مجبور میشم که مزید حصه ها برای چپتری داشت کسته داشته باشه. خب زیاد گپ نمیزنم، موری طرفی دایرکت طرفی باقی حصه چپتر تاکه ویدیو کسته لینکتی نشنه. جنرال موسی تر موقع که پیش از تقسیم هند کسته دمنه آرمی کسته حتی یک دنه هم مسلمان انفنتری بتالین یا کیولری ریجمنت کسته وجود نداشت. دیگه دوستایی که انگلیسی یاد دارن یا که کم د فوج تعلق شی منده اونا خبر است که انفنتری پیاده فوج کسته موقع و کیولری کسته از گینه زمانه ترمینالوجی شی منده گا زمانه که مطلب پیاده فوج تو یک سی فوج بود که انفنتری موقع و اونایی که بله گوڑا بود اونا کسته او کیولری موقع. بزیاد از این دور از مو کیولری گوڑا نیه دیگه، از جای گوڑا معلوم داره که اونایی که مطلب یا تینک هسته نارملی کسته یا که مثلا کسته دیگه تایپی ویکل هسته که آرمی برای ترانسپورت استعمال میشه، یا که هسته فر مثال یه گو تایپی هتیار دیگه کسته دبلی گاڑیا که نصب میشه. خو اینا کسته پارتی کیولری کسته. بس همزه خاطر موقع که در وقتی که پیش از تقسیم هند، وقتی که مطلب توالی انڈیا پاکستان منی خو تقسیم نشد و پریز ناکسته یک مشترکه فوج که بود، مطلب انڈین آرمی که بود. منی انڈین آرمی کسته یک دنه هم مسلمان یکو انفنتری بتالین، یک خاص بتالین که پوریش مسلمان باشه یا میتر یکو کیولری ریجمنت وجود داشت. دیگه منزو خاطر موقع وقتی که فوج تقسیم شد، مسلمان حصه فوج کسته در صورت کمپانی، پلاتون، ریزه گروه ها و حتی مثل ازماوری جنرال موسی خود فرموگه مثل ازماوری فردی یعنی انفرادی کسته در طرف پاکستان آمدن. گفت بستگی داشت که مطلب اینا که فوج کی میمادن واپس از طرفی از انڈیا کسته واپس میماد طرف پاکستان مسلمان حصه فوج را درو گفت میزنه چرا که ملک دو تقسیم شده بزمتر آرمی هم کسته دوی سه تقسیم شده منیح کسته. دیگه من گفتم بستگی دزی داشت که مطلب این فوجیا کسته در کدام حصه هندوستان خدمت میکرده. اونایی که مطلب فول اندیویدوالی من یک جای بوده، اونا اندیویدوالی هم آده انفرادی رنگ جنرال موسی باقیش که اونا در صورت گروه بوده، دیگه اونا در صورت گروه هم آدن. دیگه ما گفت پاکستان آرمی کسته در مشکل کسته در تبالی در وجود آمده، مطلب چرا که فوجی از منی مختلف بتالینز و منی مختلف دیویژنز و دمنی یکشی انفرادی یکشی در صورت گروهی اینا که تر اینا میمادن. دیگه فوج تبالی تر پراپر کسته تشکیل نشد. گفت حتی که تا هنوز تمام ریکاردی افسرای آرمی هم کسته تبالی در دهلی بودن، مطلب ریکارد از مسلمان افسرها کسته تبالی تا هنوز در دهلی بوده. دیگه همزو خاطر میگفت او زمان که مطلب دایرکتری ارگنایزیشن و امیتر کسته میلیتری سیکرٹری کسته در جنرال هدکوارترز کسته اینا کسته دو دنه بریگیدیر بودن، در نام بریگیدیر رضا و بریگیدیر ناصر علی خان. اینا کسته در دهلی موره تاکه ریکاردی فوجی افسرای مسلمان را از ریکاردی فوجی دیگه افسرها کسته علیده کده بزمین ریکاردی مسلمان فوجی را کسته در پاکستان بیره. بزیخ مطلب کم دواری فوج میگه از بعد واپس کسته مورد طرف ماجرین. بز مگه ماجرین کسته پیر، جوان، مرد، زن تمام کسته خوف زده بودن. مقدمی ترکیزی پیش گفتم اونا در ماجر کمپا پناه آورده بودن. دیگه وقتی که در جولای 1947 که نسلی فسادات که شروع میشه، بسیاری ها کسته تا هفته ها را در زی ماجر کمپا کسته زندگی میکردن. بس یک کلانی سیزی ماجرا کسته در مختلف بیماری ها کسته نام مبتلا میشه، مثل ملیریا، پیچشی، زکام. گفته در زی حال که مطلب او ایسی کمپا که مطلب در زیر نگرانی انڈیا فوج بود، دیگه برای ازنا کسته مدیکل امداد رسانی کسته بسیار ناممکن بود. دیگه اکثر از این قافله ها
قافله های مهاجرین را کس گپ شمیزنه اکثر از این قافله ها مگه از مهاجر کمپا کسته پیدل طرف پاکستان میمادن کی بلیز نا کسته حمله خطره کسته خطره حمله کسته بسیار کسته زیاد میشد اونایی که ناجور بودن یا پیر بودن باز اونا کسته پیاده که سفر نمیتونستن باز اینا چیکار میکرد که گوگاڑی را کسته اول بلیش سامان لود میکرد باز از بعد کسته اونایی که پیر بوده اونایی که ناجور بوده باز نار کسته بلی سامان بلی سر ازی گوگاڑیا کسته میشتن دیگه مگوتی مناظر کسته بسیار تاسف انگیز بود دیگه مگوت ما کسته طرفی سرحد مطلب می سرحدی پاکستان انډیا را کې مګه طرفی پاکستان والا سایت خو مطلب اینا بودن دیگه باز مګه ما کسته تمامی قافله را که طرفی سرحد از مو که میمد دیگه هر جایی که میتونستم قد از نکسته ملاو شدم گفت بعض اوقات کسته ما جذبات خود کسته قابو نمیتونستم بسیار مشکل میشد که جذبات قابو کنم دیگه گفت منظره مردای پیر خاتینو و بچه ها که بعض از نه پایلوچ و دیگه کسته کالایش فول کنه و از خاطر مندگی گشنگی زیاتی از نه کسته فول در نیم مرده حالت بود گفتی کسته بسیار سخت بسیار زیاد غیر قابل تحمل بود باز میگفت ذمه‌داری فوجیایی که در لاهور ایریا بودن اونا کسته ذمه‌داری نه صرف در لاهور نبوده بلکه او کسته اکستند شده طرف جنوب تا ملتان را مرفته باز امو طرف مغرب کسته تا دریای چناب را کسته تر وسیع بوده دیگه میگفت مهاجرین مسلمانان کسته چرکی مطلب مهاجرین کسته صرف از طرف انډیا کسته طرف پاکستان نمیمادن کسته مسلمان مهاجرین بلکه پیشنه ایسی چپتر اولنی سی چپتر که گفتی یک گلوگ مهاجرین هندو سک کسته نه بس پاکستان هم کسته نه طرف انډیا مرا بس چرکی مرتب قافله از اردو طرف مرافت بس چرکی مرتب اینجی نسلی فسادات هم شده بس خامخا که تو خانه خیلانی موری بس مردم کسته سوخته بس امزو خاطر برایزی که مرتب اینا منیشی تکراو نشنه امزو خاطر کسته راهای مسلمانان را جدا قافله که مادنا را جدا جور کردد بس یکی هندو و سیکا که از پاکستان طرف انډیا مرا تو نار راهایش کته جدا کردد بس کم دوباره امزو راها کسته مگه مهاجرین مسلمان کسته بلی دورا کسته از طریقه ترین و رود کسته رای بودن قافله هایی که از امرتسر میمادن اونا را دواگر رای میکردن و اونایی که از فیروزپور میمادن اونا را کسته دوالتن کسته مطلب دو مهاجر کمپ یک دنیش دواگر یک دنیش کسته دا والتن کسته بس علاوه ازی مطلب دو دنا آفیشیل رها مطلب کلان رها که مطلب مهاجرین میماد باز ریزه رها هم بوده که مطلب ریزه گروه های مسلمانان کسته زور ریزه رها کسته میمادن دیگه امزو خاطر بریز نه کسته حفاظت و غذارسانی مهاجرین کسته بسیار زور میخواست وجهش هم از خاطر زور میخواست که علاقه انسان کسته فول دیگ وسیع رقبه دیگ کلان علاقه کسته اونا تیت بودن دیگه که وقت یک فول کلان آبادی فول دیگ کلان علاقه که تیت میشه باز امداد رسانی کسته دزنا کسته هم بسیار سخت میشه باز ای خو رهای مسلمان مهاجرین بود باز رهای غیر مسلم کسته قافله های غیر مسلم ها کسته از رای لایلپور تو جاران والا تو رایوند کسته رایوند رود طرف انډیا کسته که کیمکرن نامی طرف ایریا کسته انډیا نو نامش کیمکرن دا اونجا مرافته دیگه اونا کسته دا دریای راویر کسته دا بلوکی هید ورک کراس کسته کراس مکدن مطلب دریای راویر که نا کراس مکدن گویا هید ورک در بریزو کسته دا نامی چیزه کسته بلوکی از اون چی کسته اونا کراس کده طرفی انډیا مرافتن دیگه هم گفت مزید طرف جنوب کسته مهاجرین که از مونتگمری میمادن مهاجرین دا فاضل که سفر مکدن و دا علاقه سلیمان که اونا کسته از باردر تیر شده انډیا مرفتن دیگه هم گفت ترین ها کسته محدود لانایی بودن که از فیروزپور و ملتان از رای لاهور کسته طرف امرتسر کسته مرفتن دیگه گفتی باز هم گور که ما تا گفتم دیگه اینجا ریپیت میشم گمو انتظامات از خاطر زیشت که مطلب که ترین از خود مخصوص رها بوره ترینایی که هندوها و سیکار کسته مو برد و مو تر ترینایی که مطلب مسلمانان میورد این کس رها از نکس زیدی جدا شنه ده از خاطر زی بود که اردو طرف مهاجرین ده حالت حرکت بود و این مهاجرین کسته دیگه کسته نرسنه گو جای کانتکت نشنن تاکه اونا کسته مابین خود جنگ نکنه دیگه
وایی کسته مدد مکد تاکي مطلب انتظامی اردو ملک کسته بیتن از این مهاجرین کسته حفاظت بیتن دیگه مگود موی گبره یقینی کدین که شینایی که مهاجرین مسلم و غیر مسلم را انتقال بده ده یک استیشن ده یک وقت استاده نشنه دیگه مگود استاف از مقد ریلوی استاف مسلسل در رابطه بود تا که انتقال مهاجرین را بلیش کسته چیم خور کسته بیله دیگه باز دوباره یک تنه قافله مگه که بسیار کلانترین قافله ها کسته مگه یک از قافله های از مو مطلب شی مسلمان چیزا کسته نمگود یک قافله از مو کسته 100,000 افراد و تقریبا کسته 4500 گوگاڑی کسته مشتمل بود. یک قافله که از انڈیا میوادن طرفی پاکستان کسته 100,000 آدم منشی و 4,500 کسته گوگاڑی کسته مگود دازی دو میزی قافله کسته تابالی د امرتسر بوده یعنی د انډیا د علاقه پنجاب انډیا کسته کی مطلب به سریزی قافله کسته یعنی قافله کی مطلب تر د لاین کی موره دومش تابال د امرتسر سرش کسته د واګه بارډر کسته میرسه ورم کسته پیش از غروب آفتاب کسته بس جنرال مسام گئی یک از اعصاب شکننده ترین مطلب نروس بریک داون آدم که منم دیگه فول چیزا کسته نگه یک از اعصاب شکننده ترین روز بود زمانی که مگود ما کسته وظیفه ما یا مطلب دیوتی ازی که در لاهور بود دیگه درازی ازی قافله که منش یک لگ انسان بود درازی ازی قافله برا 30 مایل بوده و این علاقه مگود و این قافله ازی علاقه تیرم شد که حد اکثری حفاظتی اقدامات کسته ضرورت چی داشت لیکن مگود پیش از مو کسته صرف یک نامکمل مسلم بتالین کسته پیش از مو بود که برای ازنا که اونا رو حفاظت ازنا رو مو بیتنی مگود برای ازی بتالین برای ازی که مطبی بتالین را قابل ازی کنه که یگو مشکل مقابله بیتنه مگود بعض اوقات کسته ما ریکانسنس والا کسته فلایت کسته یا اورا پروازهای شناسایی ترتیبات ازور میدادم انتظامات ازور میکردم تاکي اگرچه مطلب انډیا کسته مگود شدید مخالفت میکرد که مطلب ریکانسنس ولا چیزر کسته پروازها را کسته دبلی انډیا نشنه مگود باوجود از کسته ما از پروازهای شناسایی را کسته میکردم تاکه اونا بیتنه قافله را حفاظت کنه و فوجی هایی که مطلب قافله را حفاظت چنه اونا را بر وقت اطلاع بیده که اگر گو جایی کسته بلی قافله میخواست گو گروپ کسته حمله کنه دیگه مگود قافله کسته صحیح و سلامت بارڈر کراس کردن د واګه باز یک واقع کسته اینجا ذکر شده مگه د واګه بارډر کسته د اونجی یک دنه گوگاڑی استاده شد یک دنه پیریزن کسته از بلی گوگاڑی کسته تا شد تا که مطلب باقی رار کسته او بیتنه پیاده بوره تا چیزاره بس بارډر مگود کیمپ تا کیمپ را کسته پیاده ور بس کیمپ کسته از بارډر مگود زیاد دور نه لیکن پیرزن کسته مگود تا با مدامی که مطلب از بلی گوگاڑی که تام شه د بلی زمین کسته ختم شه دیگه مگود بلی زمین که ختم شه د آوازی بلند مگود پرسان کرد او برارا آیا ما د پاکستان رسیدم باز جنرال موسی مطلب د استایل از خود کسته کم وردینگ من اینجا مگه ای تر قلب ها را یا او تر دل ها را بدلی کردنی والا مناظر دزی روزی که قسمت ها را بدلی کردنی والا روز کسته تو میتونستی که است دزی روزا مشاهده کنی. خب مگود قد بسیار زیاد مشکلات کسته قافله را محفوظ تا کیمپ را کسته وردی لیکن بسیار زود کسته از وقت چی اما که مطلب قافله بارر تیر نه در کیمپ که میرس از وقت چی کسته زود چی بارش شروع میشه دیگه بسیار ازی مردمایی که آماده دن دیگه نا کسته از خاطر مندگی و کمزوری کسته ناجوری و یخ موسم کسته و کمی کالاها کسته چند نفر ازی مهاجرین کسته فوت من دیگه باز مگه تعدادی فوت شدگان کسته از خاطر یخی کسته منیز نا اضافه میشه دیگه مگه یه کیمپ استاف هر چقدر که مطلب کمبل اینا مطلب منی استاک داشتن منی ذخیره داشتن نار کسته تمام شکسته منی زی مهاجره کسته تقسیم منه مگه قریب نصف شاو کسته کیمپ کماندان کسته آفیسی جنرال موسی فون کرده و مگه کسته فورا مو کسته یک دنه بلدوزر ضرورت داری فورا یک دنه بلدوزر کسته بریز مرایی کو تاکه مو بیتنی مرده ها کسته دفن کنی چر که مطلب قافله که رسیدت باز بارش که کده دیگه نام منده ناجور باز گوشنه باز چیزا کسته
باز از این طرف کسته باز یخی باز نام خاطر کسته مردمان اونایی که فول کمزور بوده دیگه برداشت نمیتونست اونا کسته فوت میکرده باز فوتگی تعداد چیز زیاد شده دیگه گفت ما کسته خوف زده داشتم و فیصله کردم که خود من کیم برم که تاکي قچیم خو بینگرنم من د مینوایل کسته انجینرای خو رو گفته حکم میده که بلدوزر رایی کنه لیکن تاکي خود جنرال مسام گفت تاکي د خود د کیمپ نرسیده تا او زمان کسی نه بلدوزر استعمال نکنه گفت اگر چی تعدادی فوت شدگان کسته زیاد شده بود لیکن ما کسته کیمپ استاف را گفتم که بلدوزر را برای دفن کدو کسته استعمال نکنه بلکه فوت شدگان کسته تمام مطابق مذهبی رسومات از خودون کنه دیگه چرا که اون فوت شدگان کسته زیاد بود دیگه اون خاطر کسته کار بسیار سخت بود لیکن مو کسته کار انجام دادی دیگه هم گفت ما هیچ وقت کسته ما معزز آدمارن مطلب یعنی دیسنت آدماره هیچ وقت کسته دایت قابل رحم حالات کسته ما ندیدم دیگه بعض از نا کسته برای اونایی که خارب شی مطلب رشته دارایش که فوت کردن گفت برای از نا کسته گریه میکرد و یک کلان حسی از نا کسته از یخی دبل یک کسته لرزه میکرد دیگه کیمپ استاف هم کسته درو چرکی بارش شدت گیل بود دیگه نام منی گیل کسته دبل میکرد تاکي نا بیتنه د متاثر افراد کسته چای بیرسنه دیگه این از خاطر ازی که مطلب تعدادی افراد کسته زیاد بود دیگه همسو خاطر کسته و مطلب د کم شورت ترم دیگه مطلب بسیار کم وقت یک لگ نفر که باید منی کیم بزورم کسته بارش کنه دیگه سخته که تمام نار کسته چای بیرسن دیگه مطلب خاطر از خاطری تعدادی زیادی زی مهاجرین کسته هر کس را چای رسندو کسته تقریبا برایشی مکمل بود از بعد کسته کم دیگه واقع کسته یک واقع دیگر کسته بیان کی مگه چرکی استیشنی جنرال مساگنا د لاهور بود لیکن اینا کسته د امرتسر هم کسته یک گروه خوره اونجا فوجی خور کسته اونا انجشتت دینا مسلسل قد زنا کسته در رابطه بود از خاطر ازی که مطلب تا که قافله مسلمانان تبالی بود دیگه در اون طرف انڈیا کسته اونا در میمات گفت تا که مطلب قافله اون طرف بارڈر بود اونا کسته محفوظ نبود دیگه مو باید کسته بله انتظاماتی از خود خو کسته بروسه مکدی د جایزی که مو مطلب بله انتظاماتی همسایخ کسته بروسه کنی بس جنرال مسام گفت مو یه ارنجمنت کی کده دی دیگه که مطلب گفتی که چرا که مو انتظامات خود بروسه داشته لیکن بله انتظامات انڈیا کسته بروسه نداشتیم گفت دی اندازه ما زیاد نو غلط هم نبود وجهش کسته از بعد واقعاتی که از بعد شد و کسته ثابت کرد که این اندازه از مو کسته صحیح بود و از عنوان مثال چی میده مگه یک ترینی از مسلمان مهاجرین کسته دیگه یک هجوم کسته نزدیک خلصه کالج د امرتسر کسته که صرف چند مایل کسته از خودی امرتسر کسته کم دور بودن دیگه اینا کسته نزدیک خلصه کالج ماب کسته یا مطلب یک هجوم آور گروه کسته ترین کسته روک منه و تقریبا 80% از نار کسته تمام شد نار کسته مکشه دیگه او 80% مطلب منیزو کستم گفته 1000 زن مرد و ولتای ریزه کسته بنه شامل بود دیگه مزو خاطر ترین کسته پیش نرفته در جایزی که ترین باید طرف پاکستان یا واپس مورد طرف امرتسر کسته مورد دیگه رابطه افسری ازی فوج پاکستان که د امرتسر بوده و در تلفن کسته جنرال موسی از حالات خبر منه دیگه جنرال موسی خود چی کسته درایو کرده تا امرتسر موره بس دوباره زی که مطلب چیز دیده گورو کسته موگه د اون چی کسته ما بسیار خوفناک مناظر دیدم لاش های کشته شده ها کسته تمام جای کسته تیت بود دبه های ترین کسته پر از خون بود مطلب تر خونه کسته تیت شده دیسپلیش بله دبه کسته دیگه اکثر از نایی که زنده ماندن نا کسته زخمی بود بس جنرال موسی ما که رابطه افسر خور گفتم که قد مقامات انڈین آرمی کسته اونا رابطه کنه اونا بگه که زخمیار یا که در اسپیتال ببرن یا که در کیمپی مهاجرین کسته اونا را منتقل کنه گفت مطلب تمامی نفرت که مطلب نفرت انگیز مناظر بوده دیگه گفت تمام قدم زی تمامی نفرت کسته ما واپس طرف لاهور آمدم و ایریا کماندر خود کسته خبر کردم گفتم که به خاطر فیل شدوی انڈیا از که مطلب حفاظت نتونسته از مهاجرین کسته قد انڈیا کسته اینا احتجاج کنه انڈیا کسته میتونست قراری حادثه را کسته روک کنه و این قتل عام کسته قصدن معلوم شد دیگه هم گفت در اکتبر
از بعد باز جنرال موسی کست یک واقع کست کم قصر شفت من طرفی قاید اعظم کست مبره باز در اکتبری 1947 کست قاید اعظم کست قد خوار خو طرف لاهور ما باز قاید اعظم در او زمان کست گورنر جنرال پاکستان بود دیگه باز برای خوش آمدید گفتونی قاید اعظم قد خوار شکست حکومت پنجاب کست گوشاندار انتظامات کرده بود دیگه باز ما بسیار کم زمان قصد کلو مردم را دیدم که خوشحال بوده باشه از ایرپورت گرفته تا گورنر هاوس رکسته روڑا کسته از سمندر انسان ها مثل از دریای انسانی اوریگید میداد یا سمندر انسان رکسته جوش داد این مردم کسته برای پذیرایی قاید اعظم کسته گورنر سان فرانسیس مدلی کسته باز وزیر اعلی کسته نواب افتخار حسین اف ممدود کسته و ممبرهای کابینه و میجر جنرال کی خواست ما او را همراهی کنم دیگه نه کسته تامیشی در پارک مورو جایی که مطلب کار پارک که مطلب اونجا کسته قاید اعظم جاز شتام شد کسته اینا در انتظار رفتد باز ای جنرال موسی کسته چیزر کسته میجر جنرال کی کسته موگه که چرکی ایچ کدام بریگید کماندرها کسته نمادن و نهی کسته دعوت شدن دیگه هم گفتم زو خاطر کسته برای از ما نامناسب است که ما کسته بغیر یکو دعوت یا بغیر یکو اجازت کسته ما دلاین کسته استاده شدم دیگه وقتی که گفتی قاید اعظم کسته و مادر ملت کسته یعنی فاطمه جنار کسته مادر ملت میگه از جهاز که مطلب بیرو همات نارای مردم کسته گوشار کسته کرم کرد دیگه میگه بعد از چند دوی قد قاید کسته باز گورنر او را کسته قد دعوت شدگان کسته متعارف کرد گفت قاید اعظم تمام از نار میشناخت سوای جنرال موسی را نشناختت قد میجر جنرال کی را کسته باز جنرال موسی که اونگا وقتی که در پیشی جنرال موسی کسته میرسه جنرال موسی کسته و سلوت میدم در که آرمی کسته رول شسته و دور وقتی که سلامی میده باز جنرال موسی که قد از چیزا چنبه میده قد قاید اعظم که چنبه میده باز قاید اعظم کسته از جنرال موسی کسته پرسان have you met before همجالا کسته آیا ازی پیش کسته و ملاقات کرده باز جنرال موسی مگه عزت مآب بله عزت مآب مطلب ما کسته ازی پیش کسته قد شما کسته ملاو شدم باز قاید اعظم کسته جنرال موسی پرسانه که خوب مو در کجا ملاو شده به جنرال موسی مو کسته در پشاور ریلوی استیشن کسته بس قاید اعظم کسته در یاد شما بزو کسته یک مزاح مونه ده همو ملاقاتی که اول ندفعینا در پشاور ریلوی استیشن کده در متعلق همزو کسته یک مزاح مونه مگه تو تا نمیشنی مطلبی مزاق منه مطلبی دیگه مزاق را توتی مفهمی که تو واقعی خبر باشی به جنرال موسی کسته ما از یادداشت قاید اعظم کسته بسیار متاثر شدم به زینالی واقعی کسته بیان برای که ما مزاق بفهمیم که قاید اعظم که وقتی جنرال موسی میگه تو تا نمیشنی دیگه این واقع کسته لازمی است که ما خبر باشی وزیر مفهمی نه که اگر این واقع را ما خبر نشنی وزو سنس نمیده و جوک کسته مور سنس نمیده دیگه موگه واقع کسته اوزم شد که اول ندفع جنرال موسی که قاید اعظم ملاقات نه واقع کسته بس بیان موگه واقع در پشاور در 1936 کسته واقع شد در او وقت کسته جنرال موسی کسته صوبیدار بوده دیگه از منی و بتالین از کسته در کوهارت کسته قیام پذیر بوده یک از افسرها کسته برای رخصتی برای لیف کسته مرفتن بزو کسته در ریلوی استیشن کسته در ترین استیشن مورا باز جنرال موسی قد یک افسر دیگه کسته مورا تا او افسر در کسته رخصتی برای رخصتی ازو کسته دیگه او افسری آرمی افسر که مطلب یک دبه را که کرایه کداد او دبه کسته منیش 4 دانه برد داشتد باز یک از او برد کسته قاید اعظم کسته کرایه کده بود دیگه وقتی که نام قاید اعظم را مینگه نبلیز و برد کسته بزو کسته یا مثلا یا بنی تیکت خبر میشه که مطلب قاید اعظم ریزرو کرده بزو کسته خوشحال میشه که قاید اعظم کسته دمزو دبه کسته سفر منه دیگه به جنرال موسی میگم ما کسته بسیار زیاد خوشحال شدم که قاید اعظم را کسته بینگرم باز میگه قاید اعظم کسته قد مقامی سیاستدانا کسته پیش از اینکه مطلب ترین ریشونه امات بعد از خداحافظی قد سیاستدانا در کاپارتمنت خو یا در دبه ترین کسته در اونجا داخل شد تمام میشنه
سوای قاعده سوای زی جنرال موسی کسته استاده ممنه باز باز میگم ما از تحریکات و از شهرتی که قاید اعظم حاصل کرده بود فول مجذوب شدم تن فول جذب شدم بس قاید اعظم که چکر خورده از چیزا میگه جنرال موسی میگه شما چرا نمیشنین به جنرال موسی جواب میگه ما میشنم مگر شما مرا اجازه بدین بس قاید اعظم میگه بله بشنین کسته باز این حال کسته قاید اعظم که نگفته دمو جوکر کسته ما دوباره میگم که وقتی که در ایرپورت که اینا که میلاوم شه بس جنرال موسی میگه که هیوی مید بیفور بس میگه اند کجا میگه که در چیزا کسته در پشاور ریلوی استیشن که بس قاید اعظم که در چی مای بس بعد کسته امو میگه تو تا نمیشنی و ریلیتد دمزی بود که مثلا تمام تا شده جنرال موسی که تا نشد بس قاید اعظم میگه چرا تا نمیشنی بس او میگه مثلا ما تا میشنم مگر شما کسته مرا اجازه بدین دیگه خاطر قاید اعظم رو میگه تو تا نمیشنی و جوک از دنزی سینس بده خب میگه دیگه بعد از 11 سال مطلب تیر شده دیگه 1936 رو کسته و این واقعیش میگه تا 1947 رو که میگفت قاید اعظم خب باید قد هزارها انسان کسته شاید کسته و ملاقات کرده باشه دیگه در یادداشتو یک جونیور افسر کسته بعد از این قذرسی دراز کسته برای چیزا کسته برای جنرال موسی کسته ناقابل یقین بوده دیگه حصه پروگرامی از که مطلب قاید اعظم که در لاهور آمده ده برای ویزیت کسته یک حصه پروگرام از او کسته دیدن کدو از مهاجر کیم بود باز جنرال موسی میگه ما خلاف از ایده بودم چرا که در بنیادی تجربه از جنرال موسی موازی که مطلب قاید اعظم کسته یک بسیار قلبی مهربان داشتن و بله حرمت انسانی کسته بسیار زیاد معتقد بود عقیده داشته دیگه گفتی از خاطر چرکی خوب پرسنالیتی خود قاید اعظم دیگه و از خاطر حالات بد مهاجر کمپا کسته میتونست کسته و بسیار زیاد غمانگیز کنه لیکن مخالف باز جنرال سام لیکن مخالفت از ما کسته گریه در صحرا کسته ثابت شد دیگه باز این جمعنا کسته انتظامیه کسته قاید اعظم را دواگه مبره دیگه او کسته وقتی که میگن حالت مهاجرین بسیار تاسف انگیز است دیگه او در حالت شاک مر بسیار زیاد کسته شاک ملگه بس جنرال موسی مثلا اینجا کامنتری نموگه درست یا غلط ما یقین دارم که این دوره کسته که مطلب از مهاجر کمپار کی دوره کدد بله صحتی قاید اعظم کسته بسیار بد اثر کدد دیگه ما تجویز داده بودم که به جای مهاجر کمپ کسته اونا را در گورنمنت هاوس گودن گورنمنت هاوس مثل گورنر هاوس وری یا گو مناسب مقامی دیگه وری کسته قد نماینده های مهاجرین هم از واقع هم از والتن کسته دیگه اونا را کسته قد نماینده از نکسته ملاقات کنه در حالی که مو قد معاملات مهاجرین در لاهور مشغول بودی کماندر این چیف کسته در 10 اکتبر 1947 از راولپنڈی کسته ایریا کماندر میجر جنرال کیره کسته فون منه و و دوزو وقت کسته و جنرال میجر جنرال کی کسته در دفتر کسته موجود نبوده به زمزو خاطر کسته جنرال میسروی او کسته چیزا جنرال موسی موگه که کماندر این چیف رو بوگه که بسیاری از دهاتای مسلمان در پونچ کسته پونچ شما خبر نامش کلو شندین در علاقه کشمیر است مسلمان ها در پونچ کسته و اطراف شد کسته خانه از نار کسته دهاتار کسته اونا آتش زده بوده دیگه باز مگوتی بعضی زی آتش زده های مطلب دهاتار که آتش زده باز جای زی در خوردور کسته تو میتونستی از کوههای مریم کسته بینگرنی دیگه او کسته وزیر اعظم را تجویز منه تبی چیف آف استاف کسته که از طرف کماندر این چیف در خلاف آتش زدوی مسلمان آبادیا در استیت کشمیر کسته برای اندیا کسته در مقابل اندیا کسته اینا احتجاج کنه دیگه ای جنرال موسی ما کسته پیغام را در جنرال که رسندم و پیغام را کسته در قاید ملت رسند بس مگوتی آتش سوزیا کسته بسیار زیاد وسیع بود و بسیار زیاد وسیع پیمانه کسته نقصان در زندگی و جایدادهای مسلمان ها کسته رسنده بود بعد مسلمانای علاقه پونچ کسته در خلاف هندو حکمرانای استیت کشمیر کسته چر کشمیر یک علیده استیت بوده دیگه نه پارتی اندیا بوده نه پارتی چیزا بوده و خود کسته علیده چیزا داشته و دیگه استیت کشمیر کسته اونا بغاوت کرده ده بازو حکمرانایش هندو بوده مطلب زیادتر اکثر آبادیش کسته مسلمان بوده لیکن حکمرانایش کسته هندو بوده دیگه اونا کسته دمزو زور ولا کسته حکومت مقدم مطابق
گفتاری نریتیوی چیزایی دیگه جنرال موسی است دیگه حکمرانا که است بجایزی که مطلب جایز مطالبات از نار که است بلیش توجه کنن اونا که است فول دیگه فورس مطلب ترر دیگه گفتی از نه که است انلیش که در ترر که است مطلب فول آزادانه بلی از نه که است خوف و دهشت را که است بلی مسلمانان که است تاریک ده دیگه مطلب گوتی بس جنرال موسی گوتی جد جهادی مسلمانان که گوتی نه جد جهادی مسلمانان کشمیر که مطلب اونا حصه پاکستان شدن دیگه گوتی که است یگو نسلی فسادات شکل شنا ودی تناوت که مطلب اونج که است هندو مسلمان که است منیخ که است جنگ کنه لیکن باوجود از که است انډیا که است د 3 هفته اکتبر که است د 3 هفته اکتبر 1947 که است منی کشمیر که است مداخلت اندازی نه و فوجیای خور که است در کشمیر رینه تا که مطلب حکمرانای کشمیر که است بچاو کنه دیگه او زمان میگفت که است آزادی خواهی ها که است مردمایی که مطلب آزادی میخواست اونا که است در من استیت کشمیر که است بسیار زیاد که است پهلاو شد دیگه میگفت یک صبح بعد از مداخلت انډیا مطلب بعد از اینکه مطلب فوجی مداخلت در من کشمیر که است ما د آفیس خو که است د لاهور از طرف کنترل تاوری پاکستان ایر فورس که است فون ریسیو منه جنرال موسی که چند بریتیش جنرال و د ایرپورت تا شده د یک جهاز دیگه هم که است د زودی د ایرپورت تا میشه و این جهاز منیزی جهاز که است بسیار اهم آدما که است وجود داره باز میگفت هیچ کس که است در هدکوارتر که است درباره آمادوی از این اهم آدما که است توال وار نشده بودن دیگه جنرال موسی در ایرپورت مورا باز اونج که است کماندر این چیف اردو ملک و سینیر استاف آفیسرز که است تمامیش که است در اونج یگودنه عارضی دفتر که است جور کرده برای پذیرایی اونا که است تمام استاده بودن مطلب کماندر این چیف اردو ام انډیا ام پاکستان که است اینا آماده دن اینا که است اونجا گو عارضی دفتر که برای پذیرایی جور کرده در اونج که است اونا تمامش استاده شده بس کماندر این چیف پاکستان که است میجر جنرال دیویس چیزر موگه جنرال موسی موگه که کماندر این چیف انډیا آماده که درباره کشمیر که است اونا گفتگو کنه دیگه و برای ازی گفتگو که است مو که است باید ضروری تیاری را که است کنی دیگه ما از ایرپورت ایریا کماندر که است ایرپورت ایریا کماندر که است خبر کردم که از امادوی سینیر افسرا که است کماندر هم که است ایران شده بس مو که است بسیار سختی چر که مطلب زمان ملک تازه پارتیشن شده زیاد وسایل که است مو بسیار که است سختی یک کانفرنس روم را که است تشکیل دادی و کمره را که است قد کورنا فرنیچر که دسترس موجود ور که است آراسته کردی دیگه کانفرنس که است تا 12 بجه روز را که است یا تا لنچ تایم را که است او جاری مند کی تفصیلات از این میتینگ قد از مو که است شیر نشده مطلب تفصیلات که نام یک چیز دیسکس کردن دیگه نقد نشیر نکردن بعضی همین که مطلب میتینگ ختم میشه بعد از این فوراً بعد از این میتینگ که است دیگه کرنل محمد اکبر خان که دایرکتری هتیارا دایرکتری ویپنز بودن و وسایل که است در جنرال هدکوارتری یعنی در راولپنډي بودن او که است در لاهور ما دیگه او که است جنرال موسی موگه که اونا که است بسیار شدید ضرورت یک چند برین گن دارن برین مطلب خاص چیزا که است برین را که است این کپشن میزنه یا گو خاص چیزا که است که جنرال موسی که است بگه شما پیشنهاد چپتر فالو کرده باشین مید سایز ماشین گن در نظر از ما که است دیگه اون گفت مو که است بسیار ضرورت چند برین گن دارن و او افرادایی که مطلب ترند است مطلب یه خودی گن است و آدمایی که کروش است که او مطلب گن را که است میچلانند دیگه او کروی قرار که است مو چندان بسیار زیاد ضرورت از نار داره از خاطر زیمو که است ضرورت داره که مطلب اینا که است اونجا دو دنه پول بوده یک دنیش که است در کوهالا که است و دیگهش که است برای دریای جهلوم که است بس انډین که است فوجی انډیا هوایی ایر فورس انډیا که است د بلیز نا که است عمله مکده بز نام ته مو که است ضرورت زی برین گنا قد کروش درې تاک مطلب دو پول را که است حفاظت چکنه از خاطری چیزا که است از د خلاف هوایی حمله های انډیا که است بزو کرنل محمد اکبر خان که است جنرال موسی موگه که این گنار که است در صورت غیر رسمی که است و بسیار زود که است رایی کنه
دیگه این کراسینگ ها که است موچر که برای پاکستان بسیار اهم بود. امز خاطر که است جنرال موسی که است بغیر اجازت ایریا کماندر که است لیفتنانت کرنل خالد جان را که یک از کماندنت های انفنتری بتالیون بود را اور که است جنرال موسی هدایت میده، مطلب آردر میده که مطلب که است 4 گروه را که است در راولپنڈی رهی کنه و از راولپنڈی که است چیزا کنه اونار که است در راولپنڈی رهی کنه و از اونچ که است دیگه مگوتی فوجیا که است که مطلب گنار که چیزام کده اون بتالیون که مطلب فوجیا گنار که کروش بود دیگه اونا که است تمامی برای رخصتی که است رهی بودن. همزو خاطر که است خالد خان که است یا خالد جان که است او اول تذبذب منه که مطلب لیکن برای ضروری تیاری که استم گفت وقت ضایع نکرد دیگه مطلب آدمای خود تیار نه بز رای من چرکی از خاطر زو که مطلب کم تذبذب شد که مطلب ای تایپی آردرا که بسیار زیاد غیر معمولی بوده، هدایات که بسیار غیر معمولی هدایات بوده دیگه همزو خاطر اینو اول فول پریشان میشه. لیکن وقتی که مطلب از منی زو پریشانی که برو بدم شو بزو تایم ضایع نمونه دیگه برین گنر ها که است یعنی برین گن که است و کروش که است مو شاو نه که است در راولپنڈی اینا دیگه مطلب قد ازی کروش که است اینا یک دانه بتالیون صوبیدار میجر هم که است ریمونه دیگه مگه اگر چی بسیار یک اهم واقع نیه لیکن از خاطر لیکن این رنگ هتیار رای کدو نشان میده که مردم از مو که است در زیری چی محدودیت ها که است در کشمیر که است جنگ کردن در زمان که است آزاد کشمیر که است فوج هم دوال جور نشد و پاکستان آرمی که مطلب در کشمیر بود و برای زینه بود که اونجی قد حمله آور فوجیا که است جنگ کنن. خب از مگر پیش از جنگ کشمیر پیغام های مغربی کماندر انڈیا که است برای بریگید از نه در گورداسپور که بوده اونا که است در معامله مهاجرین و ای مطلب چطور بوده که مثلا پیش از اینکه مطلب جنگ کشمیر شروع شده مطلب همونطور که ما گفتی در ایریه پنجاب هم مطلب یک چیزا بودن فوجی پنجاب سایت انڈیا که است همونا که است اونجا گو ایریا فوج که است تاکید که مطلب اینا که است چیزا کنه در ایریه گورداسپور که است تاکہ اونا از مهاجرین حفاظت کنن. در ایریه لاهور که است در پنجابی پاکستانی سیستم که است نه ایریا کماندر برای تر جور کرده در فوجا تاکہ مطلب قافله ها حفاظت کنه. و اینا من یک دیگه که است همکاریا داشته. یک از همکاریایی بود که مطلب ایندین که مطلب گو پیغام میخواسته که رای کنه اون اول دلاور ریم کرده مطلب د دیستی فوج پاکستان که است و از اینچ که است اینا در گورداسپور که است در ایریز نه که است رای مکد دیگه همزو خاطر باز چیزام گه گوتی سیگنالار که ریم کرد تروی از نه که است ریم گفت بعد از ختم از جلسه جنرال های اردو ملک ما که است سایفر افسر از خود که است سایفر مطلب خفیه پیغامات شما سایفر مردم زیاد شینده می جنجالی عمران خان کشته گوی سایفر که است کلو بال شد و از خاطر شما فامیلی هستین دیگه همزو خاطر زیاد درد زمانی که ما اکسپلین کنم. خب بس موقع که بعد از ختم از جلسه جنرال های اردو ملک که است ما سایفر افسر از خود خور که است که نام حضور لفتنان قیصر بیگ بوده او که است جنرال موسی موگه که تمام سایفر پیغامای که ایندین که است در توری لاهور که است در توری فوج پاکستان برای فوج از خود در گورداسپور که اینا مگه تمام زی پیغامار که است دیکود کنه. اگر پیغام مطلب نرمال پیغام بود مطلب روزانه روزمرگی والا پیغام بود دیگه ای اونار که است رای کنه طرف ایندین رای کنه یعنی د فاینل ادرس که است رای کنه دیگه پیغام آره که مطلب غیر معمولی پیغام باشه اونار که است روب کنه دیگه اول که است چیزا نشو بده جنرال وزیر باید که است نشو بده تاکه ضروری اقدامات که است مطابق از نه شونه. دیگه به جنرال موسی ما خوف داشتم که اگر ایندیا فیصله کنه که ولی کشمیر مداخله کنه فوجی از نه که در گورداسپور بوده چرا که اونا فول نزدیک بوده نزدیک باردر پاکستان بوده اینا اولین ترین گروه بوده خواد بود که اینا که است در حمله کنن دیگه گفت ما که است وقتی که مطلب کار خور نیست بجی شاو خلاص منه و در کوارتر که است در هتل واپس ما دیگه مگه تابالی بلی کرسی نشتدم که قیصر بیگ و سایفر افسر که بوده و ما دروازه هتل که است تخ منه و درون ما به یک دانه دراز سیگنال میسیج که است جنرال موسی میده دیگه
ایتر معلوم میشه جنرال سام گیت معلوم شه که او خیال کردد که چند گنٹه پیش که ما را هدایت داده بودم که بغیر پوچ گوچ مطلب بغیر اینوستیگیشن کسته پیغامای اینترنت کسته پیش رای نکنه دیگه او کسته پیغامی عملیاتی مطلب اپریشنل آردرای مغربی کماند که در جالندرپور بود که بریگید را حکم دادد که مطلب اینا کسته طرف کشمیر پیش قدمی کنه مطلب فوج انډیا کسته برای دیگه فوج که در جالندرپور بوده این مغربی کماندی فوج انډیا کسته او فوجیش که در جالندرپور بوده اونا کسته حکم داده که اونا کسته طرف انډیا کسته طرف کشمیر کسته پیش قدمی کنه بازی فوجیار کسته اینا میخواسته زیر هوایی کسته ببره در کشمیر کسته باز در یک وقت یک بتالین را کسته اینا طرف کشمیر کسته را امکان بود اول نه بتالین فوج انډیا را کسته در گپ شمیز نه که اینا میخواسته کشمیر را کنه و 11 سیک بتالین بود که اینا کسته ایرلیفت شده بازی هوایی کسته اینا دا چیزا بوره د انډیا بوره دیگه مقصد اولنا بتالین 11 بتالین مطلب 11 سیک بتالین کسته مقصد ازوی بود که اینا د سرینگر ایرپورت بوره و او فیلد را کسته ایر فیلد را کسته اینا محفوظ کردنی بود دیگه باز جنرال مسام ما کسته ایران شدیم که قضیه هم پیغامات کسته چطور در زیر لاهور کسته برای فوج انډیا کسته رایی میشه مطلب مغربی کماند انډیا کسته پیغام رایی کردد که مطلب برای بتالین که در جالندپور دیگه او در دستوری لاهور ما وزیناق کسته چرکی اردوم و تنشن در سری کشمیر کسته دیگه ای تر این پیغام را باید رایی نکنه توی پاکستان که پاکستان خبر بشه دیگه هم خاطر کسته جنرال مسام بود ما کسته بسیار زیاد ایران شدم که مطلب چطوری این پیغام کسته زیر لاهور کسته برای فوج کسته رایی منه دیگه هم گفت شاید پیغام رایی کردنی والا سکیوریتی سایدی از این پیغام رایی کدور کسته مد نظر نگرفت و از غلطی کسته رایی کدد دیگه قد از این خیالات در ذهن ما گفت ما کسته در خانه بریگیدیر ناظر احمد رفتم تا که غیر منتظره حالات را کسته قچی مشوره کن گفتو کسته بسیار زیاد خوشحال شد که ما پیغام را رسانی کردم یعنی پیغام را کسته رو کردم دیگه مو خواستی که پیش دایرکتری ملیتری آپریشنز بریگیدیر محمد شیرخان بوری و او را قد زیر تلفون کسته خبر کنی خب دوستا کسته چپتر دام ترچمو منگرنی درو دویم نه حیثیشم کسته لینک دیه چپتر دا کسته خلاص نشتد لیکن چرکی ویدیو کسته کافی لینک دی موشه دیگه ما از خاطر اینجوری استاپ منم بقیه سیشر کسته انشالله کسته مو دا نکست ویدیو کسته قد شما شیر منم تشکر دوستا یک جهان تشکر شاب شما خوش